فکر میکردم که زنده هستی ولی نیستی. اگر زنده میبودی تو مرا حتما میافتی. الویدا عشق پاکی من. تو رو تا آخری عمرم دوست میدارم و هرگز فراموش نمیکنم. کی هستی تو؟ من زینب شنلی. بله تو کی هستی کمیسر مراد؟ چرا با اینجا آمدی؟ چیکار میکنی اینجا؟ من به مکانی اومدم که دخترم اکم وفات کرده بود. در این نیمه شب؟ به تو دخل ندارد. اما تو چرا به اینجا آمدی؟ چرا به اینجا آمدم؟ من کمیسر هستم. بخشیش نامت کمیسر مراد است ها؟ بعد از روی دادن حادثه 2 سال گذشت. دیگر در اینجا چی میابی؟ کمیسر مراد اینجا برای واخوری با قهرمان آمده باشد. این دختر اینجا چیکار میکند؟ زهرا شنلی مرد. دوست داشتش کلتکیلاس هم مرد است. دیگر در اینجا چی کار میکنی؟ مخفی از گفتن نمیتوانم. اینقدر مخفی چی بود است کمیسر مراد؟ معلوم شد که انگشترین را تو دزدیده ای. با قهوه هم دارو انداخته بیهوش کردی مرا. بسیار قهرت کرد کمیسر. دیگر فکر نمیکنی که من تو رو دوست میدارم؟ همین خیل نه؟ با اوجه خوبی تو از عاشق بودنم نه، برای انگشترینم اومده بودم. امیدوارم مرا دیگر درست نمیفهمی. انگشترینم را با من بده. بخشیش انگشترین گفتی؟ از که باز این انگشترینی تو شده است؟ این انگشترینی نامزدی دخترم که من زهرا هست. آن اکنون مال امنیت است. بعد از مرگ کیلاس این دلیل بسیار برای ما مهم است. زود آن را با من بده. کالتا کیلاس 2 سال پیش مرده بود. به انگشترین احتیاج نداری. انگشترین را بده گفتم. اگر توانی بگیر. آنها چیکار میکنند؟ یا اینکه دوست داشته یکدیگرند؟ با خوبی گفته ایستادم که آن را با من بده. من هم به خوبی پیشنهادت رو رد میکنم. انگشترین را بده میگویم. انگشترین از تو نیست، از من است. من تو را به خوبی گفتم اما نفهمیدی. کاری با من بده. نمیدیم. با من بده. سر نمیدیم. بده با من. انگشترین را سر ده. انگشترین را بده با من. دستم را رها کن. نمیدیم. سر نمیدیم. رها کن میگویم. زینب. گفتم بده با من انگشترین را. زینب. با من بده. دستم را رها کن. انگشترینم رو دیده. انگشترین از تو نیست. انگشترین. انگشترینم. ایست زینب. انگشترینم. تو چیکار کرده؟ انگشترین از تو نیست، از زهرا است. انگشترین از زهرا شنلی است. برای یک انگشترین مجبور نیستی که موری زینب. میافتی دیگر بر نمیگردی. چرا آن چیزی که از آنی تونست آن را گرفتن میخواید نمیفهمم. چرا از پسی کلتکی الاس هستی؟ چرا آنها را آرام نمیگذاری؟ کی هستی تو؟
همینقدر گپ زدید کافی است. نهایت با تو توانستیم شناس شویم کمیسر مراد. یک مسئله مهم هست که باید با هم صحبت کنیم. سلاحات را پرتار. به تو گفتم سلاحات را پرتار. هر دوی شما در این مکانی که کیلس و زهرا مردن چی میکابید؟ زینب شنلی و کمیسر مراد شما را چی مجبور کرد که به اینجا بیایید؟ هرچند که کیلس نمرده است همین خیلی نه کمیسر مراد. کالتا کیلس مرد. دخترمکا و دوست داشتنشو تو کشتی. من باشم تو را میکشم. ایست. سرده. ایست. سرده گفتم. پروانه کن تو را هم به نزد دختر عمکت میفرستم. میکشم تو را. سرده مراد. معلوم شد که او را بسیار یاد کرده ای. سرده. زینب به عقلی نکنیست. اینجا برای درباره قهرمان با تو صحبت کردن آمدم کمیسر مراد. باوری دارم که همه این میدانستگی هایت را با من میگویی. با ما میایی وگرنه تو رو هم مثل کیلس از این بلندی میپرتایم. تمام می آیم. دختر را بکش. من از این دختر عمکش فرست. ایست. اگر به او ضرر رسد هیچ چیز را نمیگویم. این دختر دوست داشته‌ات است. پس گپ زن. کو بگوی قهرمان در کجا است؟ اگر نه دوست داشته‌ات میمیرد. نیست دیوانه چی کار میکنی؟ در کجا بودن قهرمان را میداند؟ اگر دروغی دوست داشته‌ات میمیرد. سلاحات را پرتاب وگرنه دوست داشته‌ات را میکشم. من حتما دوست داشته تو را میکشم. زینب ایست.
میکشم زینب شانلی. مراد میکشم تو رو. خدا لعنت کند. چرخ را کفانده است. چرا نگذاشتی که او رو بکشم؟ باور کن من از تو دیده بیشتر میخوام که او را کشم، ولی او با من زنده لازم است. هیچ کس از من دیده بسیارتر نمیخواهد که او رو بکشد. پراندن را اینقدر خوب از کجا مختی؟ در آلمان. آنجا همیشه به میدانی تیرپرانی میرفتم. بهوده به سرت بلا خریدی. این کار را دوست داشته اش این طور نمیماند. تو مگر مرا حمایت نمیکنی؟ دستت باید ببندیم. ایست. این خیل نمی شود. در ماشین قطعی دارو است. رو بیار. خیر کنی بگو از اینجا مشکل به خونه میرویم، از اینجا تاکسی میگذرد؟ از اینجا تاکسی پاکسی نمیگذرد. ایست به زبایل زنگ زدم. جواب نمیدهد. پس چیکار میکنیم؟ تا به راه میرویم. در آنجا یگان ماشین میابیم. بیاید میرویم. سرمام خم میخوره که میگی مورچش داد. جواب نمیدهد. خدایا انشالله به سرش یگان بلا نآمده است. با مراد هم زنگ زدم. اون نیز جواب نداد. وای کمیسر مراد هست کو؟ زینب را دزدیده است؟ عزمی جان چه علاقه دارد؟ آخر لطفا آخر دختر را میخواست مگر ما نمیدادیم؟ این کار درست هست مگر؟ شما از آن کمیسر چی رو انتظاری؟ به این هموی هیچ با من پسند نامد. اکا من هم میروم. در جوچین کودک مراد صابر گوش کن. زینب شلی و مراد کمیسر گم شدن. از کامراهای بی خطری شهر ماشین آنها رو پیدا کنیم. تمام. شوید گفتم. اگر بچه من ندید عاقبت کارتون بد میشود. نمیدیم. فهمیدید؟ نمیدیم. بچم خانه بیا جانیو چه هجری من تو از دست اونها نجات میدهم. کنی بیا
بیا بگیر گرفتم میتوانی کنی بیا بینم پروا نکن هجری تو را با آنها نمیگذارم هرگز رحمت من همینجا خوب هستم سایرام آخر تو با بالای من را برآمده نگفتی که مرا دوست می‌داری هجری نمیفهمی تو مگر از این دیگر راهی بازگشت نیست آخر با بالای من را برآمدم نه که نگفتم تو رو دوست می‌دارم خیر پس چی گفته بودی انیق تو رو دوست می‌دارم نگفتم وای در حقیقت این میمون تو را جادو کرده است وگرنه تو دروغ نمیگویی آخر دیوانه چی ها گفته ایستاده ای جوابت رو نگرفتی مگر و قشلاقت برگرد آخر دیگر ما را عصبی نکن بچه ما نمیتن ما میرم گویم و پسرشون رو به زوری داشتیم چند بار با تو گویم نمیدیم گفتم نمیدیم پدر التماس کمی بی‌صدا باشید من خدمتونم اگر رفتی سود رو ویران کنید همتان رو با محبس میپرتایم جناب حکیم بچه ما این نامزدیش دزدیدنش حاجی اخی نمیتن درست است؟ درست است جناب حکیم انا این دختر دزدید از تو نپرسیدم میخوای تو رو با محبس پرتایم گوش کنید جناب حکیم ما هیچ کس رو ندزدیده ایم جناب هجری اینجا هست اگر خواهید از خودی بپرسید هجری پسرم تو رو از نامزدی تویت را بودن مگر بله جناب سودیا ما رو دزدیدن ها جناب حکیم شنیدین آخه به زبان خودش گفت که دزدیدن بچه مرا دزدیدن بتن منش هجری تو چی کار کرده ایستاده ای چی خیلی دزدیده ای سنم دروغگویی گناه است برای همین راستش رو گفتم این رو تنها با خون پاک کرده می شود فهمیدی دختر هجری تو باز پس میگردی راست میگه خاموش شوید گوش کن پسرم هجری تو میگویی که بزوری تو رو از نامزدیت را بودن نه جناب حکیم ما رو با خواهش خودم دزدیدن پسرم سلامت هستی؟ چخیل تو رو با خواهش خودت را بودند یعنی جناب حکیم گفتنی هم که ما رو مجبوری ندزدیدن چی فتت کدیست است؟ اوه سادی این تاثیر جادو ہے با فکری ما این تاثیر جادو ہے در طول فعالیتم با این خب بیمعنیگی با نخوردم باز این جوان با خواهش خودش را بوده شده است خیر اگر این طور باشد با سبب آنکه یگان جنایت صادر نشده است شکایت بیکار کرده شد هجری چقدر خواهد میتواند در خانه قادر زندگانی کند اوه سادی یگو کار بکوخی بچه منای دست بون گرفتن نمیتن مون یگو تا بچه منای گیرم هیچ جا نمیرم پدر بچه میخل نکو بیا خانه مادر جان پدر جان خواتیر نشوید من یک مدت در خانه سنمشون مهمان میشم هجری جان تو رو با دست این میمون نمیگذارم آمده تو رو میگیرم تو رو باشد میپرونم زیق نشو تو شیری نکم با تویمون تو رو هم دعوت میکنیم امی خیلی نیستم مرافعه به انجام رسید میتوانید روید نیهایت را میگیری دختری پیشنی که ایونا بید از پشت تو شد انگشترینی دخترم کم رو به بحر رفتوندم خورسندی از پشت این بیشرم شده دیگر انگشترین زهرایم را هرگز پیدا نمیکنم حتی وجدانت ناراحت نمیشود این خیلی چی خیلی نباشد انگشترینی تو نیست چه روزی شوی زینب آن انگشترین برای تو چرا اینقدر مهم است انگشترینی دخترم کم از کافی نیست کافی نیست زینب چرا آن انگشترین برای تو اینقدر مهم است جواب بده بخیرش کنم گرگوش آقا تمام نترسید آنها به اینجا نمی آید نترسید چرا ترسم به دست نمیترسم بله نترسیدنتان بسیار معلوم است نمیترسم البته
روی پیشینم مرد. تو اکنون دختری جسور هستی. شد گریختند. میدونستم که نسبت زینب نیتی بد داری. با چشمانم نگاه کرده با من دروغ میگفتی مراد. سردارم، ماشین کمیسر مراد در کامرای لایو بحر نمایان شده است. این همان مکان نیست که اژدها زورا و کرتکلس رو کشته بود در لب ساحل. از بالای کوه کرتکلس رو پرتفته بود. بله سردارم. بچه ما جیان ما میرم. مردم، های مردم، انمی آدما بچه مرا جادوگری کردن. بچه مرا با جادو فریب کردن. چی گفته استاده شما؟ قرار حاکم را نشونیدید مگر؟ چیکار میکنید اینجا؟ روید گم شوید. کاش حاکم اینها رو دستگیر میکرد و از اینها جانمون خلاص میشد. کاشکی ای زنکی فکچخت. میدونی چی؟ ما بچه تو دا داماد نمیکنم. انا ایجا مینویسم. خدا نشان ندهد که گویا ما میخوایم که پسر شما دامادی ما شود. مادر آخر سنم، یعنی در خانه هست گفتم مهمان از دخترم. کنی کوشش کن هجری رو دامادت کن، بعد من تو رو میپرونم. تو کی رو میپرونه؟ بابای قادر، شما آنها رو با من گذارید، من حل میکنم. دستتان رو خونالود نکنید. کنی گم شو رو از اینجا. گم شو. مور تو برای محافظ گم شو. بچه ما جادو کردن، رنگ میمونواری. چه خیلی که میخواهم بازیش میدارونن. مرا سیرمی دیوانه میگویند. من اون جادو رو ویران میکنم. هیچ کس از نامزدی من آدم دزدیده نمیتواند. چه خیلی نامزد آخیر. نامزدی که ها باز ویران شده است. ببین هجری درباره کیست؟ درباره دوست داشته‌اش است. کنی هجری جان بیا میرویم. نمیخوای حجره نوت رو ببینی؟ برای تو یک حجره بهترین آماده کردم. تمام سنم. بنفشه، تو پدر و مادرم رو بگیر و به خانه روید. من امشب اینجا میمونم. میلش. اکا تو دیوانه شدی؟ تو در خانه این آدما چیکار میکنی؟ آخر بنفشه، من به فرمانی دیلم. کی دیل به فرمانی من است. روید. پدر مادر به شما شب خوش. مرا ببخشید. خیلی شیرینم بیا میرویم. هجری من تو رو نجات میدهم. میمونی ترکیه، اگر با هجری یگان کار شود همه اتون رو میپرونم. آسیا بیا رفتیم. اوه سعدی بچه را نمیگیریم. نمیبینی آخی؟ با خواهش خودش رفت. چه خیل خواهش نامعقول کرده. خیر روید، خوش باشید. افدافشم. روید. قادر، یعنی روحش رو یا این بچه رو برگردون، وگرنه من با آمد و رفتی آنها طاقت نمیکنم. ولو بچه ها به خونه من آمده است. من نمیدونم. روحش رو یا بفرستان. نمیدونم چیکار کنم. زهره را چقدر میدانستی؟ یعنی بعدی با ما رفتن یا ایلمون یک دیگر رو کم میدیدیم، ولی بسیار دوست میداشتمش. دختری خوب بود، به هیچ کس ضررش نمیرسید. خوب، در بالای کلاس چی میدانی؟ تنها چیزی که میدونم با دخترم کم بسیار عاشق بودند. بله، عشق بزرگی داشتند، ولی اژدها آنها را جدا کرده است. هر نفر که دو عاشق را جدا میکند جزا میگیرد. اژدها برای همین باید که بمیرد، ولی اول باید جزای سخت بیند. برای همین از اژدها نفرت داری؟ چی گفتن میخواهی؟ من روز ناگهان صحبت شما رو شنیده بودم، هنگامی که با کمیسر زوبایت صحبت میکردید. در گذشته زنی رو دوست میداشته، اما به فکرم او را از دست داده ای. یا اینکه نفری به اون ضرر رسانیده است. معذرت میخوام، برای تو بسیار مشکل است. نباید این موضوع رو میکشودم.
آهسته ای ایست ایست کمکت میکنم ایست حاضر چیکار کرده ایستاده یا؟ نمیبینی مگر کمک کرده ایستادم چیکار میکنی میگویم؟ کمک؟ ببین مرا به چه اول گرفتار کردی یاری دید مرا از دستید به شرم نجات دید از من دور شد تو رو میپرونم نفهمیده شد بخشش میپرسم یاری دید اینجا راهزن است مرا نجات دهید یاری دهید نجات دهید مرا اولی زینب است مراد کپت دود کد بگذار من خودم میکنم انا حاضر این را هم عیبی من میکنی همینیت رو داشتی احوالم رو ببین با تو خوبی هم کرده نمیشود شیطان میگوید که اینو در همین جنگل گذاشته رو کاش رها میکردی مرا در بین جنگل از با تو دیده تنها بودنم خوبتر است نامرد مرا نامرد نگو چی شد قهرت کرد تجاوزگر چی گفتی تو تجاوزگری افلاس زینب فکر کرده گپ زن فکر نکنم چی بشود فکر نکنم چی بشود چیکار میکنی میدونم تو دیوانه هستی زینب در پایم خور خلیده چی خیل است وقتی که با پایت خلد بسیار خوب است این خیلده بسیار میسوزده اینجا تا صبح همراهی تو ایستادن نمیخوام یاری دهد داد نزن دستت رو گیر داد نزن اخیر نجاتم دهد گرگ ها میوین داد نزن ای خدا نمیترسین زبید جنابی زبید مراد در پایین زنب چیکار میکنی تو چی میگوید چی گفته ایستاده یا دستاتای بالای دختر بگی که میشکنم شون تو یگان چیز فهمیدی ها ای بچه زینب از سر بتای خدا نمیترسی تو همکار تو خوب هستی ها زینب کنی با زبید گپ بزن تو کمک خواستی داد زدی زبید خطا فهمید از فهمان اخیر جنابی زبید وای همین کار چی به نسبتی ما کردی مرا زینب دزدیدی چی من دزدیدم مگر شاید دزدیدن نمیخواستی شاید دزدیدن نمیخواستی شاید انیق فکری دزدیدن داشتی زینب آخر تو چی گفته ایستاده ای همکار مرا گوش کن یک خطاگی شده است حاضر همش را به تو میفهمونم تو چی رو میفهمونی به من به شرم با خانم زینب رو تجاوز کردن یا تو چی گفته ایستاده ای تو همش از پشت تو شد همه این از پشت تو شد آخر چرا از پشتی من شده است هم لباسم را پاره میکنی هم باز من گناهکار بودم چی لباسو زینب پاره کردی بدبخت متر آدم فکر میکردم حیفی آدمگری شوی تو نخواه که کرتای خانم زینب پاره کن در تنش تو انسان نبوده آدمگریت پس بده همکار خطا فهمیدی آنچه که فکر میکنی این خیل نیست کنه زود همش را با او فهمون چرا خاموش ایستاده ای جناب زبید مثل فکری کرده تو نیست همش از پشت اژدهار شد چی این با اژدهار چه علاقمندی داره اژدهاری سرخ ما رو کشتن میخواست بخشش مرا کم تسلسل شدم من دیدم که هر تون در زمین خواب دلم دور رفت دیگه چیکار میکردم حیف بر تو در وقتش اومده جناب زبید وگرنه تا صبح با این آدم یک جا در جنگل زور میموندم هرگز خدا نشان ندهد خانم زینب تو جایی که کمیسر مراد نقل کرد اژدها رو بسیار یاره‌داری جدی کرده ولی دوست داشته اژدها آن زنی بدبخت از اژدها دیده خطرناکتر است میترسن که او شما رو پیدا کرده از شما انتقام میگیره برای هر دو شما خواتیرم به امنیت میرویم برای شما یک چند تا محافظ جدا میکنم پروا نکنید سردار گروه من میشوم مرحمت هجری جان تحپوش پدرم با تو شده میخیل نه؟ شده است سنم یعنی بسیار زیبیده است اما پدر جنگ نمیکند نه جنگ نمیکند با فکرم با تو بسیار زیبیده است هزار رحمتی کلان تو امروز بسیار خسته شدی من میروم تو اگر خواهی خواب بکن استراحت میکنی میشود هجری اگر خوابت نآمده باشد میتوانم برای تو شعر گویم
راست میگویی؟ аллат мегум айдачам хобуд бара ширинчам. ای سنم جان الله رو شیرین خوندی خوابم گیری بشخی. این خیل باشد من میروم. برا. در خوابت مرا بینی. تو هم در خوابت مرا بینی زور میشه. سردارم خواهش میکنم این وظیفه را به من ندهید. پرونده کلاس با عهده توست. محافظت خانم زینب هم. اما یک کلمی کارم اودش بسیار خوب. بچه ها مسئله تمام. جناب مدیر از راستی لازم نیست. من خودم رو محافظت میکنم. خانم زینب در مقابل من بسیار یک گروه جنایتکاری خطرناکی است. تا وقتی که خطر پسی سر شود کمیسر مراد 24 ساعت محافظ شما می شود. برای شما از همه خوبش همین است. نگفتنمانم نافهمی نمیخواهم. اطاعت سردارم. باز محافظ هم شدم. خانم زینب من این وظیفه رو با دل کشاد اجرا میکردم. جناب مدیر باشد وظیفه رو با این بدیل داد. ولی لطفا خاطر نشوید من در هر قدمتان در نظرتون میشوم. من رو کم نبینید جناب زبید. تشکر برای غمخوریتون. ولی اگر من میدونستم که اژدها در دیسری کمیسر مراد میشود او رو نمیپروندم. ها چیزی گفتنی؟ چیز نه. اگر امورت همه شما میمورد فهمیدید با ما خلال نرسونید. لطفاً به بیرون برایید. مرا تنها نگذار عزیزم. کاش با اونجا نمیرفتید خانم زینب. من از کجا میدونستم که اژدها با اونجا میآید؟ خیر فهمیدیم که اژدها کمیسر مراد رو تعقیب کرده است. چه خیلی تصادفی عجیبه. یانگه جون زینب جون یا بسم الله. خوبم. چی احوال است آخر؟ آخر با خوبی میپرسیدی مگر با تو نمیدادیم دختر را؟ چرا زینب را دزدیدی؟ این چه شرمندگی؟ گرشون مراد من پدری دو دختر هستم. زینب هم مثل دخترم هست. این شرمندگی را تنها توی پاکیزه میکند. آخر از پشت شما شده با زبانی همه مسخره شدم. یک دقیقه ما رو گوش کن پدر. پدر شما خطا فکر میکنید. اژدها رو با خانم زینب هجوم کرده است. خواسته است که او را کشد. چی؟ تمام وهمه نکنید خاطر نشوید. از این پس ما روی کمیسر مراد خانم زینب رو محافظت میکنیم. خیر درایید در درون صحبت میکنیم. با خانم داریم رفتیم خدا شفایی هست. مراد پسرم رحمت شده است. چیزی نیست. بیاید میدرویم. کنید درایید. میروید. درایید پیش بدر دیونه.
خوابیده میماند. خون زیاد رفته است. باید منتظر شویم. برو. زینب شلی تو را پاره پاره میکنم. انتقامت رو گرفتم عشقم. اژدها با اون زخم بسیار عمر نمیبیند. گوش کن مراد، دخترم زینب به تو امانت. نمیخواهم که به یک تاری مویش ضرر رسد. منو فهمیدی؟ فهمیدم. خب بهترین سلسله فیلم های ترکی، هدایت، عشق و نفرت، زخم دل، و مانند اینها را. این چنین ویدیوهای جالب را با صفت بلند می توانید از یوتیوب کانال شهناز میدیا تماشا نمایید. با کانال شهناز میدیا ابونه شوید و از ویدیوهای نو با خبر باشید. کی هستی تو؟ چرا خواستی که اژدها را کشی؟ چرا تنها با اونجا رفتی؟ چرا انگشترین زهرا را آنقدر میخواستی؟ کی هستی ها؟ چرا در رخت خواب زهرا میخوابی؟ چرا حاضر به تو نگاه دارم؟ زهرا، تو را بسیار یاد کردم عشقم. باید اژدها را من میپراندم. حتی انتقامت را گرفته نتوانستم. عشقم، یک تویم. غمگین مشو، تو ابد از تو میمونم. به تو تکو تنهایم، مرا در آغوشت گیر. مرا تو اینجا چکار میکنی؟ چکار میکنم زبید؟ محافظت دارم. عیب نیست در حجرهش. یکی آن دوست داشته اژدها به حجره داره چی؟ در خانه ما خود محافظت میکنه مراد.
عشقم زینب عشقم گفت کی باشد عشقش؟ نمیدانم. با فکرم در گرمانه قطعی کدام بچه میگشت است همون را میگه. به من دخل ندارد، حیات شخصیش است. عشق این دختر کی باشده؟ اگر فهمیدن خواهی میگویم زبید. به من نگفت، فهمیدی؟ چی گفتن میخوای مراد؟ یا اینکه تو هم میخوای فهمی که خانم زینب کی را عشقم گفته میخوای؟ آخر به من چی؟ مراد عصبا ما ویران کردی. چرا این را به من میگویی؟ رو به دوست داشته این دختر بگو. آخر در حضرتم این بچه دختر دوست داشته نداره. این دختر دوست داشته نداره. ما را فهمیدی مراد؟ دارد. دوست داشتم؟ انا شنیدی؟ مراد زینب دوست داشته نداره. آدم که خواب باشه در خوابش هر خیلی گپا را گپ میزنه. میمیری کتاب بیالوگی را بخوانی. زینب از این پس تنها نمیموند. من اینجا هستم. تو سفسطه گفته ایستاده ای. این دختر دوست داشته دارد. آخر ندارد به عقل؟ دارد. ندارد. دارد. آخر دارد. ندارد. این دختر دوست داشته دارد. آخر ندارد. دارد میگویم. ندارد. دارد. آخره با خدا مرو تو یک آدم بخیلی. به خاطر که دلی من دختر خدک شما میگه پا گفتی. تو بدبخت نمیخوای خرسندی مرا. تو میخوای که من زیغ باشم مرا. تنها به خاطر آنه که تو زیغ نشوی میگویم. گوش کن، من انیق باوری دارم که این دختر زینب خیسته کو؟ در حجره من چکار میکنید؟ چکار میکنیم؟ بحث کرده ایستاده ایم. یعنی بحث میکنید ها؟ درباره چی بحث دارید؟ وای درباره چی؟ من گفتم که خانم زینب خواب دارد، ولی این گفت که نه خواب ندارد. گفتم که داد بیزن، خواب نیست. این داد زد که بیدار شدید. معنیک هستید؟ چی هستید شما؟ در حجره من چکار میکنید؟ او دروغ میگه زینب. من تماما گناهگار نیستم. اول تو در اومدی به حجره. بحث رو نه تو سر کردی نه من. بحث رو خانم زینب سر کرد. ها من در خوابم بحث کردم. همین خیل تو چی ها گفته ایستاده ای؟ لطفا اینقدر عصبی نشوید. خوابتون رو ادامه دهید. مرحمت. از کجا مرا دیگر خوب میبرد؟ آخر هر دوی شما چیکار میکنید در حجره من؟ خانم زینب مگر فراموش کردید ما محافظ تو هستیم. حضور وظیفه ما رو به جا آورده ایستاده. زود از حجره بروید. در حال از حجره بروید. زینب ما بیستم. دفع شوید. زبید معلوم است که خانم زینب در خوابش مرا دیده است. چه خیلی تر دیده است بدبخت. 100% مرا در خوابش دیده است. حالا هم همینجا هستید؟ ها. با ما چی خواب دیده است؟ بیا برایم زبید. رفتیم. خواب دیدن گیرد. خانم زینب من در پشت در میستم. یگان چیز در کرسی تخت تخت من در میدارم. بسم الله الرحمن الرحیم. برادرانی عزیزم، نفرانی هست که با وسوسه های شیطان گرفتار شده از هوای نفسشون پیروی میکنند و با کبر و غرور در زمین راه میروند. پول و مال زیاد جمع آوری کرده شرک میورزند و وقتی رسیدن مرگ برای آنها دیگر راه و چاره نجات وجود ندارد. قوت و ثروت جمع آوری کرده خود را بزرگ شماریده روزی محشر میبینند که مال و ملکشان با آنها فایده ای نمی کند. وای بر آنها. از قوم حضرت موسی قارون گفتنی آدم همین خیل گناهکار بود. با وسوسه شیطان گرفتار شده اول عبادت خدا را ترک کرد و به جمع کردن مال دنیا پرداخت. بعداً حس ثروتمندیش زیاد شد. فقیرها را خوار و حقیر میدید. قارون تماما دیگر آدم شده بود. او همیشه به پند حضرت موسی گوش میداد و چون خدا مال و ملک زیادی به او نصیب کرد آن زمان از حضرت موسی روی گردانید. انسانی تکبر شد. او ثروتش می افزود، کبرش زیاد می شد. قارون آنچنان خزینه های کلان داشت که کلیدهای خزینه آن بدبخت را چندین آدم با قوت حتی به زور می کشیدند. یک روز مومنهای قوم حضرت موسی خواستند که او را هشدار کنند.
ای قارون واهمه نکن، بدان که خدا کبر دوست نمی‌دارد. مال‌هایی که خدا به تو داده است در راه او خیر بکن و در فکر آخرتت باش، اما از دنیا هم نصیبت را فراموش نکن. چه خیلی که خدا به تو احسان کرده است تو هم به انسان‌ها خوبی بکن. ثروتمندترین آدم دنیا شدن را آرزو مکن. بی‌شبهه که خدا ظالم‌ها را دوست نمی‌دارد با او گفتند. قارون گپ آنها را گوش نکرد و به زیاد کردن مال ملکش دوام داد. قارون مال و ملکش از جانب خدا همچون امتحان به او داده شده بود، ولی او این را قبول نمی‌کرد. با آن همه نعمت‌هایی که خداوند با او ارزانی داشته بود، ناشکریش روز از روز می‌افزود. قارون دائم می‌گفت که مال و ملکم را من با زحمت و قوت خود جمع آوری نموده‌ام. و در سوره زمر آیت 49 هم خدا درباره چنین انسان‌ها آیت نازل نمود. نصیحت مومنان را هیچ گوش نمی‌کرد قارون و در عقیده‌های باطل خود مستحکم می‌ایستاد. دنیا پرستان به خود می‌گفتند کاش که ما هم مثل قارون مال زیادی داشته باشیم. با مال قارون آنها حسد می‌بردند، آرزو می‌کردند، می‌گفتند که قارون انسان خوشبختی است. از قوم حضرت موسی آنهایی که ایمان ضعیف داشتند دنیا فریبشان کرده بود، هوس قارون را می‌خوردند. مومنانی که از حقیقت آگاه بودند با آن حسودان می‌گفتند حیف بر شما باد ایمان آورده کاری خیر کنید، مکافات خدا بالاتر از همه این. و با آن تنها صابران میسر می‌گردند. موسی علیه السلام قارون را نصیحت کرد تا به تکبریش انجام دهد. قارون باشد ناشکری کرده به مقابل حضرت موسی برآمد، هم زکاتش را نمیداد بدبخت، هم قوم حضرت موسی را در گرد و اطراف خود جمع آورده تشویق میداد که زکات ندهند. قارونی که اسیر نفسش شد جرأت کرده به قوم حضرت موسی گفت از دعوت موسی روی گردانید. در روی زمین ظلم کرده، کبر ورزیده، از خود بزرگی نشان داد قارون و روز رسید که خداوند تعالی او را و قصرش را به زیر زمین فرو برد. دیگر مال و ملکش از او عذاب خداوند را برطرف کرده نتوانست. او تماما نابود شد و از این دنیای فانی دستی خالی رفت. دیروز آدم هایی که هوس او را میخوردند گفتند که خداست که رزق و روزی میدهد، به هر کی خواهد کم به هر کی خواهد زیاد. شاید اگر خدا به ما لطف و احسان نمیکرد ما را هم به زیر زمین میبرد. بعداً معلوم شد که پیروان قارون هم اصلاح شدند. برادران، آخری کار ظالمان انا همین است. دستی خالی آمدید و دستی خالی میروید، پس به مال و ملک خویش تکبری نکنید. از همه عاقبت نکو نصیب انسان‌های با تقوا است. از قصه قارون عبرت گیرید. مال و ملک چون به شما داده شد انسان بودنتان را فراموش نکنید، کبر نورزید و فخر نکنید. تکبران را خدای تعالی هرگز دوست نداشت و دوست نمی‌دارد. محترم جماعت، خدا ما را از بندگان قرار دهد که برای رضایت او از تمام مال و ملک دنیا روی بگردانیم. آمین. از جمله مؤمنان ما را قرار بدهد که مال و ملک داشته امان را تنها از جانب خدا بدانیم و همیشه در راه راست باشیم انشاءالله. آمین. از خداوند مهربان خواهان آن هستم که همه ما و شما را برادران از حسد و حسودان دور نگه دارد انشاءالله. آمین. زنک جان، باز هم خوراک. اگر تخمی با حسی پخته شده آماده میکردی چقدر خوب میشد. ممکن نیست قادر جان، ممکن نیست. باید سلامتیمون رو اهمیت دهیم. در اصل تخمی با حسی پخته شده فایده آور است. یعنی اگر از قشلاق تخم خانگی و از خاله های شیرفروش زرنیسار قیماق و مسکه تازه بخرید، من آنها رو میده میده کرده در بالای سکوراتکا میگذارم، من این خیل جز کرده بریان کرده تخم ها رو در بالایشون میشکنم، زود رفته از نانبوی خونه نانی گرم میارم، بسیار با لذت میخوریم. مادر جان. مادر جان؟ خیر خانم چما. مهمون رو هر چیزی که پیشش آوری
میخورد جنابی مؤذن. کنی آغاز کنید ولی بسیار نخورید. بعد از صبحانه تمرین میکنیم. یعنی مشق میکنیم؟ جانی منی. مادر جان، مهمانمون هجری از همه مهمانی قدردانی ما هست. میخیل نه؟ برای همین میگویم او رو بسیار خسته نکنیم مادر جان. میخیل نه؟ به فکر من هم تو یک مدت مشق رو بس کنیم خیلی خوب میشود. ای این خانه قانونی خود رو دارد. همه اجرا میکنند. همه. کنی آغاز کنید. اشتهایتان. خیریته در حجرم نبوده است. مرادی منیک در خوابم در اومده است. تو اینجا چیکار میکنی؟ نمیبینی چیکار میکنم؟ دندان میشویم. نمیخواهم اخیر. خمیره دندانشویی برای استفاده برده ای. باورم نمیآید. تو خوب هستی؟ سچاقم را هم استفاده برده ای. این رو بینا. این رو بین. سچاقم را استفاده کرده ایدی. تبتر شده است. با سچاقی من رویتون رو پاک کردین؟ چی کنم؟ پاک نمیکردم. لطفاً با سچاقی خودتون پاک کنید. پس نباشه شما هم برای من در اینجا یک سچاق گذارید. معلوم از این بعد یک جای زندگی میکنیم. مایلش. اوف. در اصل با تو اوف. آیله شما از خمیره دندانشویی و سچاق ژنتیکی استفاده میکنند. آخر هم سچاق هم خمیره دندانشویی هم رو استفاده برده ای. باز گپ میزنی بیعقل. من تا صبح پشت درت رو محافظت کردم. تو باشی فکری خمیره دندانشوییت رو میکنی. بیرون برو. حیف. به خدا حیف. در اویلای شما گفته چی رو در نظر داشت بیعقل؟ نفس گیر. نفست رو خالی کن. نفس گیر. خارج کن. نفست رو گیر. ای کجا شد پدرت سنم؟ نمیدونم مادر. خیر نفس گیر. میشری؟ اولی حضرت بفرمایید. عجب دستان طلایی داشته ای. من در حیاتم این خیلی را که با مزه رو نخوردم. با خدا که نخوردم. دستت درد نکند. خدا از شما راضی باشد مرا خرسند کردید. در خونه‌تون مسکه قطاس حالا نبود. اگر از گلان فرمایش میدادید باز بالعزتر میشد. انگشتون میگزیدید. حتما فرمایش دی فهمیدی؟ کنه بیا تا هم بشین. نگویید که چای نمی نوشید. باشد بیار. حاضر یک چای تف دم میکنم برای شما. باز چلیکات نخری. حلالت باد به خدا. حلالت باشد. پگاه برای شما یک خوراکی بالعزت میپزم. البته اگر شما اجازه دهید. بگیرید. خیلی بیا تا هم بخور. مادرم جنگ نمی کند؟ مادرت؟ یعنی خجدامن. وقتی که چمن ورزش کند به هیچ چیز اهمیت نمیدهد. تو براحت باش. کنی بیا همراه شو. قادر این چه احوال است؟ بیا زنه جان. مگر به تو نگفته بودم که در این خانه تخم با حسی پختن ممکن نیست؟ من نکردم آخر. هجری بهتر بیا کرده است. هجری؟ من به نزد سلام روم. یک سلام رو بینم. این مهمونی به شرم رو ببین. آمد و همه قاعده های خانه من رو ویران کرد. گوش کن قادر. من این بچه را تنها به خاطر یک روی سعدی و اوصیه در اینجا طاقت کرده ایستادم. ولی اکنون بس است. این خیلی نکن زنک جان. نمیبینیم اگر این بچه چه توک بیرونی با مزه میپزد برای ما. چی گفتی تو؟ یعنی بچه نا به خونه ما آمده است. عیب نیست مگر چون این رفتار کردم. من نمیدونم. گپ زن با. تو هم لباسایت رو عوض کن. به نزدم بیا.
زینب بخشش چلب چلب نخی نمیفورم. کمیسر مراد، با فکرم از این پس بسیارتر باید زینب را محافظت کنید. اگر اژدها مو را دوست داشتهاش زینب را آرام نمیگذارد. البته همسر آیندهش را محافظت نکند پس کی را محافظت نکند؟ همه خیلی اگر برای محافظت کند مردم به خدا. پروا نکنید. از میدینه میلیز شما پروا نکنید. من همیجا هستم که هیچ کس کاری کرده نمیتواند. آخر زینب چرا تو اون اژدها رو پراندی؟ من نمیفهمم. میگذاشتی کمیسر مراد میپران. مراد کمیسر میپرون؟ اژدها رو این دختر پرونده است. وای باشد کمیسرم گفته وایما کرده میگرده. یک لحظه تو این درجه نه آخر مراد هم کاری کرد. یعنی حداقل گذاشته نگریخت. ایستاد و به من مصلحت داد از سپویم رو آرام کرد. مرحمت جناب. به خدا سیر کردم نمیخورم. نیرم با شما دیگه شکم پرای. لطفاً اگر دوغا و جرغات فیض‌آباد باشه کمتر بیار بسیار با مزه. شما اشتیایتم. یک دقیقه. چیکار میکنی؟ یک دقیقه. این کلچقند را کی گرفتی؟ همین سحر فرمایش داده بودم. بگذار باز نخوری. نرس سرده میخورم. نخور شاید خطرناک باشد. چی خیلی خطرناک؟ چی ها گفته ایستاده ای؟ نخور شاید زهرناک باشد. بگذار آخر این را خورم. یک لحظه خانم زینب این را به من ده. حسیات پروفسیونالی من میگوید که این کلچقند زهرآلود است. برای همین اول باید من بچشم. بدبخت بگو گشنم چی خب بهونه کفته زخیه کسگره میخری. از برای خدا یگان نفر به این کمیسر کلچقند دهد. معلوم است که کلچقند میخواهد. کلچقندم رو بده. نه باید اول من بچشم. اگر زهرآلود نباشد کلچقند را میدهم. با لذت بوده است. بله کاکائویش قریب 60% زیادتر آمده است. دیونای بسیار هم بوی خوش گرفته است. شیر خانگی بوده است تا به اندازه‌ای که بیچارم کمیسر مراد کمیسر مراد چی شد مراد؟ با شما چی شد؟ خوبی؟ کمیسر با او چی شده باشد؟ مراد با او آب دیگه. مراد چکو کردی؟ مراد التباس نبر. این کلچقند زهرآلود بوده است. چی؟ زهرآلود بوده؟ ای برای مردن حالا جوان هستی. میلیز تو نخوردی همی خیلی؟ مراد سرم یگان چی گوی آخی؟ مراد التباس نبر. مراد التباس نبر. یاری دیگه دخترم. مراد یاری دیگه مراد.